درست 50 سال پیش در پاییز 1973 اولین پلی که آسیا را به اروپا وصل کرد بر روی تنگه بسفور تأسیس شد. رویای ترکیه برای پیوستن به جامعه اروپا اما تاریخی طولانی تر از این پل دارد. در سال 1963 ترکیه درخواست عضویت در جامعه اروپا را داد و در سال 1999 ترکیه با پافشاری توانست نامزد عضویت در اتحادیه اروپا باشد. بعد از سال 2002 پیشرفت‌های مهمی در سطح مذاکرات حاصل شد. در سال 2005 و پس از قدرت یافتن اردوغان و حزب عدالت و توسعه، مذاکرات رسمی برای عضویت ترکیه در اتحادیه اروپا آغاز می شود. 36 سرفصل از اقتصاد و بهداشت گرفته تا حقوق بشر و فرهنگ موضوع این مذاکرات بود. اما از همان ابتدا ادعای ترکیه در زمینه استقلال قبرس شمالی و عدم به رسمیت شناختن جمهوری قبرس که خود یکی از اعضای اتحادیه اروپا است، مسیر مذاکرات را در دست کم 8 سرفصل مسدود کرد. با این حال مذاکرات تا سال 2013 بیان که پیشرفت چندانی حاصل شود ادامه یافت. در این بین مانع تراشی رهبران وقت آلمان و فرانسه مسیر ترکیه را ناهموارتر از پیش کرد. در کنار موانع بنیادین اما تلاش‌ها در داخل ترکیه برای تحقق شرایط اروپا در زمینه حقوق بشر و آزادی‌های سیاسی و مدنی هم بی‌ثمر ماند. سرکوب اعتراضات پارک گزی در سال 2013 و بعد اعلام شرایط فوق‌العاده بعد از کودتای نافرجام 2016 ثابت کرد که ترکیه بیش از یک کشور اروپایی کشوری هست که با معادلات خاورمیانه همخوانی داره. در این بین ترکیه که دروازه شرق به غرب بود تبدیل شد به مهمانخانه آوارگان جنگ در خاورمیانه و اروپا ناگزیر شد تا با ترکیه برای بسته نگاه داشتن دروازه ها معامله کند. در فاصله سالهای 2015 و 2016 معامله شد که ترکیه از پناهجویان سوری و افغان میزبانی کرده و در قبال آن سالانه حدود 1 میلیارد یورو دریافت کند. اما سوی نانوشته معامله این بود که اروپا هم از اقتدار اردوغان حمایت کند و این شرایط هنوز هم ادامه دارد. موضوع عضویت ترکیه در اتحادیه اروپا در مدتی که ترکیه دوران پس از کودتای نافرجام را پشت سر می‌گذارد تبدیل به برگی شده که هر از چندگاهی بر روی میز مذاکره رو می‌شود. از اینجا به کشورهایی که ترکیه را بیش از 50 سال است پشت درهای اتحادیه اروپا نگاه داشتند میگویم که در ابتدا مسیر ترکیه را برای عضویت در اتحادیه اروپا باز کنید تا ما هم مسیر عضویت سوئد در ناتو را مانند فنلاند باز کنیم. اردوغان هرچند که همچنان نیم نگاهی به موضوع عضویت ترکیه در اتحادیه اروپا دارد، اما روش حکومتداری او بیش از آرمان‌های دموکراتیک اروپایی در راستای چشم‌انداز او برای ترکیه مقتدر در منطقه است. فرزیا ثابتی، آنکارا.